ایلامیان در میان مردم خاور نزدیک فرهنگی برجسته و تاریخی پرفراز و نشیب داشتند که بیشتر از چند هزار سال را در بر می‌گیرد. حتی در تورات، در کتاب عهد قدیم هم حدود 10-12 مورد نام ایلام ذکر شده و یک بار هم در کتاب عهد جدید نام ایلام و تمدن ایلام ذکر شده. درود دوستان، من ارسلان هستم. و منم بهاره. به کانال یوتیوب هیستوریکال خوش اومدید. کتاب تاریخ ایران نوشته حسن پیرنیا و کتاب دنیای گمشده ایلام اثر والتر هینتز منابع ما در این ویدیو می باشند. اگر محتوای این کانال رو دوست دارید لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید. و اگر یوتیوبتون فارسیه رو مشترک شوید کلیک کنید و زنگوله رو هم بزنید تا هر زمان که ویدیوی جدید منتشر شد از اون مطلع شوید و تشریف بیارید و ویدیو رو تماشا کنید. لطفاً ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو هم در کامنت ها برامون بنویسید تا از نقاط قوت و ضعف کارمون آگاه بشیم. حالا بریم سراغ تاریخ کمتر شناخته شده ایلامی ها. تمدن ایلام یا حتمتی اسم یک تمدن در منطقه‌ایه که بخش بزرگی در جنوب غربی فلات ایران رو تا پایان هزاره سوم قبل از میلاد در بر میگیره و در دوره هخامنشیان به منطقه جغرافیایی سوزیانا یا شوش کاهش پیدا میکنه. ایلامیان کشورشون رو حتمتی یا حلتمتی به معنی سرزمین خدا میخواندن. آکدیان سرزمین ایلام را الامتو میگفتند. اهالی ایلام سرزمین خودشون رو انزان سوسونکا مینامیدند. کلمه ایلام به معنی کوهستان است و آن به قسمتی گفته میشه که کوهستانی بوده. ایلامیان از مردمان بومی جنوب غرب ایران به حساب میان. در گذشته ایلام به سرزمینی که از ولایات خوزستان، لرستان، ایلام کنونی و کوههای بختیاری و کوهگیلویه ترکیب یافته بود اطلاق میشد. حدود این سرزمین از طرف غرب به دجله، از طرف شرق قسمتی از پارس، از سمت شمال به همدان و از سمت جنوب به خلیج فارس تا بوشهر منتهی میشد. شهرهای مهم و معروف سرزمین ایلام عبارت بودند از شوش که مهمترین شهر ایلام و چنان که معلوم شده از قدیمی ترین شهرهای عالم بوده، ماداکتو روی رود کرخه که احتمالاً در ایلام کنونی قرار داشته، خایدالو که گمان می‌کنند در جای خرم‌آباد امروزی بنا شده و اهواز و آوان هم از شهرهای مهم سرزمین ایلام بودند. آگاهی ما از تاریخ ایلام عمدتاً حاصل بازسازی قطعات ناقص از منابع میانرودان مانند سومری، آکدی، آشوری و بابلی است. تاریخ ایلام معمولاً به چند دوره تقسیم می شود که در مورد هر دوره مختصر توضیحی می‌دهیم. دوره اول دوره ایلام باستان بوده که ابتدای حاکمیت دولت ایلام از سال 2700 تا 1600 پیش از میلاد رو در بر میگیره. دوره ایلامی باستان 3 سلسله از این حکومت را شامل میشه و از آن اطلاعات زیادی در دست نداریم. سلسله های آوان و سیماشکی سلسله هایی هستند که نام آنها از کتیبه هایی که در بابل به جای مونده به دست اومده. سوکلمخ یا پادشاهی اپرتی سلسله سوم ایلام باستان هستند که بنابر لقب پادشاهانشان به این نام خوانده میشن. سوکلمخ کلمه سومری به معنی نماینده بزرگ یا پیامبر بزرگ. دوره دوم ایلام میانه از سال 1500 تا 1100 پیش از میلاد را شامل می شود. در دوره میانه شاهان سلسله ایلام نام سوکلمخ را حذف کردند و عنوان شاه شوش و انشان را برای خود برگزیدند. این دوره از حکومت ایلام را می توان درخشانترین دوره این حکومت از نظر اقتصاد، هنر و معماری به شمار آورد. بیشتر معابد ایلام در این دوره ساخته شد. دوره میانه حکومت ایلام دوره‌ای است که این حکومت شکل کاملا ایلامی به خود گرفت. دوره اول حکومت ایلام بیشتر شاخصه دولت‌های میانرودان را داشت. اثر بزرگی چون زیگورات چغالزنبیل در این دوره ساخته میشه. زیگورات چغالزنبیل از لحاظ وسعت و جذابیت در معماری با اهرام مصر قابل مقایسه است که بعداً به آن میپردازیم. در دوره ایلام میانه جنگ‌های بین ایلام و آشور در میگیره
در چند دوره جنگ که بین پادشاهان مختلف این دوره صورت گرفت، سرانجام کوتیر ناهونته پادشاه ایلام به بابل حمله میکنه و آنجا را به تسلط خود در میاره. پس از آن در همین دوره اتحاد بزرگ ایلام و بابل بر ضد آشور شکل میگیره. دوره سوم ایلام نو از سال 1100 پیش از میلاد تا سال 539 پیش از میلاد را شامل می شود. در دوره ایلام نو آریایی‌های مهاجر وارد فلات ایران شدند. مهاجرت آریایی‌ها سبب محدود شدن قلمرو ایلام میانه شد. در کتیبه‌های آشور به ورود آریایی‌ها به ایران و تشکیل حکومت مادها اشاره شده است. علت ثبت این وقایع درگیری‌هایی است که دولت ماد با آشور برای تسلط بر حکمتانه داشت. تا که به دولت ماد اشاره کردیم، پیشنهاد میکنم ویدیوی بعدی ما را در مورد دولت ماد از دست ندید و تماشا کنید. با حضور دولت ماد در ایران، قلمروی ایلام از انشان به شوش محدود میشه. انشان بعدها در جغرافیای حکومت‌های باستانی ایران به پارس تبدیل میشه. پادشاهان دوره ایلام نو هنوز خود را شاه انشان و شوش مینامیدند، اما سه شاه پایانی این سلسله این لقب را از روی خودشون برمیدارن. اگر محتوای این کانال را دوست داشتید و تا به حال کانال را سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید و زنگوله را هم بزنید تا زمانی که ویدیوی جدید منتشر شد از اون مطلع بشید. پادشاهان معروف ایلام در 3 دوره تاریخی خود پادشاهان بسیار زیادی داشت. پادشاهانی که در دوره آنها سرزمین و تمدن ایلام شکوه بیشتری داشت عبارتند از کوتیک اینشوشیناک که در سالهای 2240 تا 2220 پیش از میلاد حکومت میکرد و آخرین پادشاه دولت ایلام باستان است. از کوتیک اینشوشیناک لوح‌های زیادی بر جای مانده که به خط و زبان ایلامی و آکدی هستند. شوتروک ناهونته یا ناخونته از شاهان دوره ایلام میانه است که از سال 1185 تا 1155 پیش از میلاد حکومت میکنه. او بر شوش و انشان حکمرانی میکرد و در دوره او امپراتوری ایلام قدرت زیادی میگیره و با بابل وارد جنگ میشه. در همین دوره بود که بابل به تصرف ایلام در میاد. شوتروک ناخونته در دوره حاکمیت خود نیایشگاه‌های بسیاری را در شهرها و روستاهای تحت حاکمیت ایلام بنا میکنه. کوتیر ناهونته دوم پسر شوتروک ناهونته که از پادشاهان ایلام میانه حوالی سال 1155 پیش از میلاد بود. او در فتح بابل همراه با پدرش نقش داشت و در پی شورش بابل در سال 1157 پیش از میلاد سرکرده شورشیان را به ایلام برد و به این ترتیب حکومت کاسیان را در بابل از میان برد. شیلهاک اینشوشیناک یکی از پسران شوتروک ناهونته برادر کوتیر ناهونته دوم و از پادشاهان ایلام میانه بود که در سال 1150 تا 1124 پیش از میلاد به پادشاهی میرسه. او که در دوره میانه ایلام زندگی میکرده در دوران حکومت خودش به تقویت جنگجویان ایلامی میپردازه و از طریق آنها بر دیاله و کرکوک مسلط میشه. در دوره او بابل محاصره میشه و غنایم زیادی به چنگ ایلامی ها میفته و تمام جنوب غرب ایران تا خلیج فارس یک پارچه زیر سلطه دولت ایلام در میاد. زبان و خط ایلامی ها در 3000 سال قبل از میلاد وقتی سومریان خطی تصویری به عنوان ابزاری کمکی برای نگهداری حسابهایشان اختراع کردند، این ابداع به سرعت به همسایگان ایلامیشون هم میرسه، زیرا بلافاصله پس از اون اولین لوحه‌های زبان تصویری ایلامی را در شوش می‌بینیم. این خط به سرعت گسترش می‌یابه و تقریباً همزمان در قسمت شمال شرقی در کاشان، تهران، اصفهان و در شرق دور و جنوب کرمان دیده میشه. این به اصطلاح خط ایلامی هم در شروع و هم تا مدتی بعد مثل خط سومری یک خط کاملاً تصویری بود. روی لوحه ها می توانیم حیوانات، کوزه ها، گلدان ها و اشیاء مشابه رو ببینیم. مذهب ایلامی ها طبق یافته ها عالم در نظر ایلامی ها پر از ارواح بوده. خدای بزرگ را شوشیناک می نامیدند، ولی پرستش او فقط به پادشاهان و کهنه اختصاص داشته است. بعد از او به 6 رب و نو یا الهه و پس از آنها به گروهی از ارواح معتقد بودند و هر کدام از ارواح را خدای محلی می دانستند. ایلامی ها هم مانند بابلی ها مجسمه خدایان را می ساختند
و وقتی که مجسمه شهری را به شهر دیگر می‌بردند، عقیده داشتند که خدای آن شهر را انتقال دادند. والتر هینس در کتاب دنیای گمشده ایلام میگه اساساً دین ایلامی به گونه‌ای پایدار فردیت و خصوصیات ویژه خود را حفظ کرده. بخشی از این فردیت در برگیرنده نوعی عبودیت و احترام غیرمتعارف به زنانگی ابدی و پرستش مار است که ریشه در جادو دارد. مار نقش‌مایه راستین تمدن ایلام است. حتی سفالینه‌های هزاره‌های سوم و چهارم نیز منقوش به نقش‌های پیچیده مار است. نقش مار روی در کوزه‌ها و سرپوش ظروف به عنوان نشانه حراست در مقابل ابلیس ظاهر می‌شود. آنکه از تاریخ ایلام پیداست، ایلامی‌ها یک نوع تمدن و صنایع پرورده و خطی برای خود ترتیب داده بودند، ولیکن از حیث تشکیلات سیاسی هیچگاه نتوانستند از حال ملوک الطوایفی بیرون آیند، به خصوص مردمان کوهستانی آن که همیشه نیم مستقل یا مستقل بودند. با وجود این، ایلامی‌ها در چند هزار سال قومیت خود را در مقابل مردان قوی مانند سومری‌ها و آکدی‌ها و دول قادری مانند بابل و آسور حفظ کردند و گاهی هم به آنها شکست‌های فاحشی دادند و بالاخره اگر ایلام به زانو درآمد از جهت جنگ‌های درونی خانه برانداز بود. از تمدن ایلام اشیا و آثار متعددی به جا مانده است که به تعدادی از آنها اشاره می‌کنیم. زیگورات چهارزنبیل. چهارزنبیل نیایشگاهی باستانی است که حدود 1250 سال پیش از میلاد در تمدن ایلام ساخته شده و در استان خوزستان جنوب شرقی شهر باستانی شوش جای گرفته است. ساخت آن توسط اونتاش ناپیرشا برای ستایش ایزد اینشوشیناک نگهبان شوش انجام شده. این بنا در حمله آشوربانیپال به همراه تمدن ایلامی نابود میشه و پس از آن زیر خاک از دیده ها ناپدید میگرده تا دوران کنونی که توسط رومن گریشمن ایرانشناس فرانسوی خاک برداری میشه و در سال 1979 در فهرست میراث جهانی یونسکو جای میگیره. گلدانی با موجود دو شاخ از آثار باستانی دوره ایلام است. بر روی این گلدان کهن موجود دو شاخی حک شده است که در حال مبارزه با ابلیس است. تندیس نقره‌ای گاو نشسته یکی از اشیای باستانی متعلق به دوران نیا ایلامی است. قدمت این تندیس حدوداً 3100 سال پیش از میلاد تخمین زده شده. سر و دستان این تندیس گاو و تن آن یک انسان. تندیس ناپیر-آسو در قرن 14 پیش از میلاد یک ملکه ایلامی و همسر اونتاش ناپیرشا بود. تندیس وی که توسط برنزکاران شوش ساخته شده است، نوع‌های فلزکاری برنز است که کشف شده است. فلزنگاره نیایش آفتاب یا تابلو مراسم نیایش راهبه‌های آفتاب از اشیای کشف شده دوران ایلام میانه میباشد و قدمت آن به 1150 تا 1120 پیش از میلاد برمیگرده. بر روی این تابلو کتیبه‌ای با این مضمون حک شده است: من شیلهاک اینشوشیناک پسر شوتروک ناهونته پادشاه شوش و انشان و خدمتگزار خدای اینشوشیناک این تابلو را ساختم. تندیس فاخته لاجوردی این اثر باستانی از جنس سنگ لاجورد و به شکل پرنده فاخته است. این پرنده باستانی متعلق به 1300 سال پیش از میلاد، یعنی دوره ایلامی میانه است. این اثر با قبه‌های طلایی میخکوب شده است. سنگنگاره بز با دم ماهی. این نگاره بر روی سنگ آهک ایجاد شده است و یک نوع تشریفات مذهبی را نمایش می‌دهد. نقش برجسته ایلامی در نقش رستم قدیمی‌ترین نقش موجود در نقش رستم است که مربوط به دوره ایلام است. آنچه که از این نقش باقی مانده، دو ایزد و ایزدبانو را بر روی تختی که پایه‌های آن به صورت مارهای پیچیده است نشان می‌دهد که در سمت راست و چپ آنها اشخاص دیگری ایستاده بودند. سنگنگاره زن ایلامی و ندیمه. بر روی این سنگنگاره نقش زنی ایلامی وجود داره که در حال نخریسیه و موهاش را به زیبایی آراسته و ندیمش هم اونو باد میزنه. زن ایلامی بر روی چارپایه‌ای نشسته و مشغول نخریسی است و جلوی اون هم یک میزی هست با بشقابی پر از ماهی سرخ شده. سنگنگاره یادبود اونتاش ناپیرشا. بر روی این سنگنگاره باستانی نقش زنی حک شده است که دم ماهی دارد و مارهایی را در دستان خود گرفته است. بالای تصویر کامل این سنگنگاره
کاهنان معبد در حال عبور هستند. جنس این سنگ نگاره از ماسه سنگ می باشد. جام نقره‌ای زن ایلامی یا ایزدبانوی ایلامی که با نام جام سیمین مرودشت شناخته شده است، از آثار باستانی دوره ایلام است. بر روی این جام نقش زن ایلامی که لباسی زیبا بر تن کرده تصویر شده است. بر بالای این جام نوشته‌ای به صورت نواری باریک از خط ایلامی حکاکی شده است. همچنین تندیس فلزی ایلامی، کلاه خود پرنده و سه‌پیکر، تندیس خدای زرین دست از دیگر آثار بجامانده از ایلامی ها هستند. سپاس از همراهیتون. اگه تا پایان ویدیو با ما همراه بودید، اگر محتوای کانال را پسندیدید، لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و اگر یوتیوبتون فارسیه رو مشترک شوید کلیک کنید و زنگوله رو هم بزنید تا هر زمانی که ویدیوی جدید منتشر شد از اون مطلع بشید. لطفاً ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو هم در کامنت ها برامون بنویسید تا از نقاط ضعف و قوت کارمون آگاه بشیم. حمایت شما انگیزه ما رو چند برابر میکنه تا ویدیوهای بهتری رو از نظر کیفی و کمی براتون آماده کنیم و به اشتراک بذاریم. پیشنهاد میکنم ویدیوی بعدی ما را که در مورد حکومت مادهاست از دست ندید. بهروزگار و شادکام باشید. تا ویدیو بعدی.